سلام و خوش اومدیم به یک ویدیوی جدید. توی این ویدیو قراره که با هم دیگه بریم 20 تا پک آیکونیک باز کنیم داخل مایکلاب PS2021 و از اونجایی که نمیدونم میدونید یا نمیدونید داخل PS2021 خود PS واسهتون 2000 تا کوین رایگان گذاشته داخل مایکلاب توی این باکستونه. اگه که اکانت آنلاین دارین یا مایکلاب دارین حتما برید این 2000 تا کوین رو بگیریم به خاطر اینکه واسه دولت و باید چاپید قاپید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد. قبل اینکه بریم سراغ ویدیو، برای انرژی دادن لایک و سابسکرایب به کانال یوتیوب فراموش نشه که باعث انرژیه، و بریم سراغ ویدیو. خب آقا، دا همینجوری که می‌بینید ما اومدیم داخل مایکلاب و اون بالا می‌بینید که ما 2000 تا کوین رو گرفتیم و الان می‌خوایم بریم توی ایجنت و اونجا واقعاً دارم میگم هر کی نیاد و قسمت آیکونا نره باید به عقلش شک کردش که تو 2000 تا کوین داری میخوای 20 تا هک باز کنی و توی آیکون نری، دیگه واقعا به عقلت باید شک کنی. خب آقا، همینجوری که میبینیم اومدیم توی بخش آیکون و اینجا واسه آیکون میتونیم حالا آیکون آرسنال، آیکون یوونتوس یا حالا بارسلونا، بایرن و هر چیز دیگه رو بگیریم، اما من نظرم اینه که بیشتر روی بارسلونا و روی من بایرنم خیلی دوست دارم مانورودیم، اما این آخریا رو نمیدونم راستش چیه. خدا وکیلی همشون هم 100%، یعنی 100% بهتون بلک بالو میده این پایین و اینجا. خب درصد ریسکش کمترشون، همجوری که میبینید بازیکنای کمتری داره و شما قط 11 تا، یعنی بازیکن داره. آره اون بالا نمیشه نمبر اف پلیرز 11 تا بازیکن کلا اینجا داره. اینجا ایموبیلو و سرگیو بوسکس و من اینا رو نمیخوام راستش حقیقتا، اما دروازه‌بانمون هم اینو، اینم خیلی خوبه دروازه‌بانش، اما من ببینم این یکی چیه. آقایونی که باز کردین، اگه پک باز کردین شما بگین که اوه ارلینگ هالند دو داره. خیلی دوست دارم هالند رو بگیرم. هالند شوت و اسپید و استقامتش عالیه، یعنی اگه می‌خوایم واسه مهاجم بگیرینش خیلی خوبه. قد بلندم است، همه جوره از پس همه چی بر میادش. خب آقا، ما کاری که می‌کنیم به نظر من از هر کدوم دو تا باز کنیم که جذابیت داشته باشه. نه من به نظر همین کارو بکنیم. ها این دو تا آخری من خیلی دوست دارم، بذارین اون دو تا آخری یکم بیشتر مانور بدم. خب آقا اشکال نداره، بریم داخل یوونتوس. خب پروفایلش رو ببینم چیکار می‌کنه. خب داخل یوونتوس همینجوری که می‌بینید همه چیز، یعنی 30% دیگه. ببینم بازیکناش چیان. رونالدو خوبه، اگه رونالدو رو بده هم میتونیم سوی سین ها فوروارد نوک ازش استفاده کنیم، هم میتونیم وینگر چپ استفاده کنیم. خیلی به نظرم دارم حرف میزنم راستشو بخوای. بریم که اولین آیکونمون رو باز کنیم، اما قبلش ما رونالدو رو یه کمی اطلاعاتش رو نگاه بکنیم. اطلاعات رونالدو رو، اطلاعات رونالدو هیدینگ مدینگ داره و ناکل شات داره و یه بقیه چیزاش هم که قطعا میدونن همه و به نظرم هم اوکیه. بریم فقط پکو باز کنیم، حالا اگه باز بشه دستک باز نمیشه، بریم واسه باز کردنش با 100 تا کوین برو ببینیم که رونالدو رو به همون میده یا نه. ببینیم بلک بال چیه یا دیگه. خب آقا اومدش ماکلاب، ببینم از کدوم لیگ میخوای بدی بهمون. از کدوم لیگ دادی؟ اصلا لیگ نداشتش، خاک تو سرت کنه، اصلا سیلور داد. ای بابا نمیخواد تو تعصب PSG بگیشی، اصلا یارو معلوم نیست واسه کدوم لیگ بوده، اصلا لیگ نداشت اومده تعصب PSG میگیشه. برو ببینیم بابا. آقا این از این، من بیشتر روی یوونتوس مانور نمیدم چون دلم نمیخوادش این 20 تا پک الکی بره رو باد و هوا. بریم پک های آخر باز کنیم، اشکال نداره پک های آخر این آخریا رو باز کنیم اولی و ببینیم راستش چیه یا نه. پروفایل رو بریم با هم دیگه چک بکنیم، همشون 100% بلک بالن. حالا اینجا من به نظر من بیشترین نیازی که ما داریم، اونا که ما کلاپ دیدن میدونن که ما بیشترین چیزی که بهش نیاز داریم چیه. من بدانم سرگیو بوسکس خیلی بهش نیاز داریم، دروازه‌بانم خوبه، سی بی مخصوصا دفاع آخر. آقا خود یه نکته من بگم، یه نکته، هر کسی که آلابا رو بگیره یعنی بهترین فکر کنم بازیکن مایکلاب، چون شما میتونید توی همه پست‌ها ازش استفاده کنید و جدای این خیلی اوورال خوبی بهتون میده توی پست. بقیه پست هم فکر کنم 4-5 تا پست بازی میکنه، خیلی خوبه. جدا این شما میتونید توی کاشه زدن هم ازش استفاده کنید، یعنی همه قابلیت ها رو داره. بنابر این ما این رو میزنیم و بریم تو کارش ببینیم که بهمون چی میده و چی گیرمون میادش. به نظر من آلابا رو یا بده یا استرلینگ رو بده، ببینیم از کدوم لیگ میده بهمون. نفهمیدم از کدوم لیگ داد بهمون، اگه شما فهمیدین بگیم. بلکبال و های راستی و خوبه، اینم خوبه، اینم راضی هم ازت، اوکیه. آقای اریکسن رو داد بهمون، اریکسن هم خیلی خوبه، توی ای ام اف میتونیم خیلی ازش استفاده کنیم، اما متاسفانه ما ای ام اف نداریم آقای استرلینگ و شما باید همچنان داخل نیمکت بشینیم. آقا این از این،
اگه میخواین باز کنین اون دو تا پک آخر رو باز کنین، خیلی خوبه. من گفتم که شما دلتون بخواد یه بازیکن دیگه بگیرید. بریم پک بغلیش، پک بغلیش رو ببینیم داخلش چی داشتش. پروفایلش رو هم دیگه ببینیم، 100% بلک باله و سانچو هالند. هالند و بدی یعنی دیگه در حق ما مهاجمی رو تموم کردی اینجوری بگم. بریم با هم دیگه 100 تا کوین رو بدیم علی مدد، بریم تو کارش. یس برو ببینیم که چی میده بهمون. برو دیگه. خب ببینم از کدوم لیگ میدارن، نمیدونم لیگو مشخص میکنه نمیکنه. از نروژ 100% هالنده. ببین گن زدم فکر کنم هالندو ندار. استرلینگو دادی؟ استرلینگو دادش؟ کیو دادش؟ من نفهمیدم چی فافانا، نمیدونم کیو داد، اسمشو درست نمیدونم. دمت گرم. خدا وکیلی ما دفاع وسط خیلی نیاز داشتیم، عالی ماشاءالله. یعنی دفاع وسطمون تکمیل شدش، راحت میتونیم با خیال راحت به کارمون ادامه بدیم. بریم واسه پک سوم، پک چهارم. پک چهارم اگه اشتباه نکنم، پک چهارم ببینم که میلان کیار رو داره. اگه با راستشو بخوایم مالدینی من خیلی دوست دارم میگیرم، چون کاکارم خیلی دوست دارم اما به کارم نمیاد. ترکیبم یه جوریه که اصلا کاکا بخور نیست و مالدینی و ما آقا میریم فقط به نیت مالدینی. اینجا کیو داری آقا؟ بریم، اشکال نداره، من نمیخواستم اینو برم اما بریم. بریم ان شاء الله مالدینی رو بهمون بده. علی مدد یس هم بدنیم و بریم تو کارش. فقط آیکون بده، هر چی میخوای بدی بده. کاکا هم دادی اشکال نداره، فقط آیکون بده. هی روزگار، از لیگ بلژیک دادی فکر کنم، دقیقاً متوجه نشدم. سیلور دادش. میگم دیگه همیشه اون دوتای آخر رو استفاده کنین، خیلی ریسکش کمتره. این آشغال رو دارم بهمون، این بیچه درد من میخوره. آقا این از این، من میگم یه دور بریم از همه باز کنیم داخل منچستر یونایتد ببینیم کیا هستن. سیلور بالش خیلی درصدش بیشتره تو بهمون بده تا بقیه چیزاش و این خیلی بده. اوبلاک خوبه دروازه‌بان، ولی ما داریم راستیتش. بکامم بکام جوونیشو میده آر ام اف، اما باز ما اینجا آر ام اف نیاز نداریم. اما فقط به عشق منچستری ها ما میریم و 100 تا کوین رو میدیم. گرچه که این 100 تا کوین واسه خودمون نبوده، چرا الکی داریم مننت میذاریم روی منچستر. ببینیم کیو میده. از کدوم لیگ میدی؟ لیگ چیز بابا اسمش یادم رفت. بلکبال داد، بلکبال داد. کیو دادی؟ رشفورد رو داد فکر کنم. رشفورد رو داد بهمون. رشفوردو ما داشتیم فکر کنم، رشفوردو من فکر کنم داشتم، اگه نداشتم من به دردم نمیخوره. ای اشکال نداره، حالا اشکال نداره، تو هم تعصب پی اس جی رو بکش، اشکال نداره. همین که بهمون بلک بال یعنی دادی خدا رو شکر داره. آقا بریم واسه بایرن و بایرنی های عزیز و دوست داشتنی ببینیم که داخلش چی داره تو پروفایلش. لیواندوفسکی رو مگه ما نداریم؟ لیواندوفسکی رو که ما داریم، پس چرا اینجا نزده که ما داریم لیواندوفسکی رو؟ ما داریم. راستیتش بقیه چیزاش هیچ به درد من نمیخوره، اما فقط و فقط به عشق شماها من این پک رو باز میکنم. بریم آقا بایرن رو باز کنیم ببینیم که چی میده بهمون. بایرن ببینیم چی میده بهمون، از کدوم لیگ میده بهمون. گن زدیه این مثلا وقتی هیچ کدوم از لیگ ها رو بهتون نشون نداد، یعنی یه چیز آشغال میخواد بهتون بده و این سیلبل بار آشغالی که به ما داده شد دیگه باید تحمل کنیم یا که بندازیمش دور. حالا اشکال نداره، رو بریم توی پروفایل بارسلونای کلاسیک. نیمار سال 2014 اگه اشتباه نکنم، که این کیت فکر کنم واسه سال 2014 باشه، دقیقی نمیدونم، اگه دارم اشتباه میگم بهم بگید. و نیمار رو اگه بده، ما که میریم فقط به نیت نیمار. اگه نیمار رو بده قطعا با نیماری که خودم دارم جایگزینش میکنم، چون واقعا داره رو مخ میره و بازی قبلی خیلی خراب کردش. آقا بریم یه دونه نیمار رو یه نگاه بندازیم. نیمار رو یه نگاه انداختیم، بریم توی کارش ببینیم که میده بهمون یا نمیده. حله بریم. خب نیمار رو یه نگاه انداختیم و من خیلی به این چیزا اعتقاد ندارم که نمیدونم اینشو چک کن اونشو چک کن حتما اونو بهت میده. اینا خیلی کارای مسخره، اون شانس مزه میده که تو همینجوری بدنی سی بهت بده، خیلی حال میده. مایکل آب کدوم لیگ؟ کدوم لیگ بهمون میده؟ لیگ فرانسه. لیگ فرانسه قطعا نیمار و مسی نیستن و یه گولد بال چرت و پرت داد قطعا. توی موناکو هم هستش که اشتباه نکنم. آره به دردمون نمیخوری.
الکی 3 عقاب هم میگیری اما خیلی به دردمون نمیخوری، یعنی اصلا به دردمون نمیخوری. خب آقا این بود از بارسلونا، بریم سراغ یوونتوس. رو باز کردم بریم سراغ آرسنال ببینیم که توی پروفایلش چی داره. ببین من عاشق ویرا ام، اون دقیقاً پست دی ام اف یو داره، یعنی هافک دفاعی رو داره که خیلی ما بهش نیاز داریم و مثل قول میبونه، یعنی هر کی ویرا رو بگیره اصلا هیچ کی ازش رد نمیشه. اینو من تضمین میدم ناکن، هم دی ام اف داره، هم سرعت داره، هم استقامت داره، یعنی از هر انگشت یه هنر میباره، هم پاس داره، هم دریبل داره، هم شوت داره، دیگه چی میخواد. حالا ما یه نگاهی میندازیم اما به این چیزا اعتقاد نداریم. این از این بریم، یعنی اگه دیدیا کار تموم، 3 2 1 برو. بریم تو کارش ببینیم که کیو میده بهمون. یه دونه آیکون بدی. بله آیکون، بله آیکونیک مومنت، آیکونو میده خود رو خدا. فقط ویرا باشه، ویرا باشه عالیه، ویرا باشه. گلو زدیم، نیستش ویرا، سیاپوس نیست، خودتی نیستی، خودش نیست. اما ببینم کیو دادی، چهرهشو نشون بده. خیلی درب داغونه ولی متاسفانه به کار ما نمیاد، چون ما الان یه دونه اوورال 90 داریم عزیز دلم. اشکال نداره، حالا اینو گرفتی میگی میبینی همین مزهش به اینه که شانسی بهت بده. آقا این از این، الان 1200 تا کوین واسمون باقی مونده. چند تا میشه؟ میشه 6 تا؟ نه 100 تا هر کدوم، یعنی 12 تا دیگه ما هنوز داریم. و من این ریسکو میکنم که بریم یه بار دیگه واسه ویرا، یعنی یه بار دیگه اگه نیفتاد میرم قطعا، بریم که این دفعه دیگه ویرا رو بهمون بده تو رو خدا. به نظر من بدترین قسمتی که میتونه بهتون بده آیکون ندادش، بدترین قسمتی که میتونه واسه یه دونه پک باز کننده یا کسی که پک باز میکنه باشه سیلور، که هیچی، این سیلور بود. اینه که از یه پک مثلا 2-3 بازیکن عین هم بگیری و اونجا خیلی بده. ای کاش که این رو PS اصلاح میکردش. حالا آقا اشکال نداره، اینو سیلور گرفتیم، بریم یه بار دیگه واسه ویرا اینو بزنیم یس و ببینیم چی میشه. من ویرا رو باید بگیرم، آیکون ندادش متاسفانه، یعنی اینکه 100% بهمون ویرا رو نمیده. اینم یعنی از دیگه لیگ آشغال میخواد بده که اصلا معلوم نیست لیگش کجا هست، کجا بازی میکنه. گولد بال دادش، نمیره. حالا نمیخوام قیافه نحس تو ببینیم. کی؟ زکریای رازی رو به همون دادش و اشکال نداره. 10 تا دیگه پک میتونیم باز کنیم. من یه بار دیگه هم به خاطر بیارام میرم. 10 تا دیگه میتونیم باز کنیم، اینو زدم. 9 تا دیگه میتونیم باز کنیم. اگه نداد شاید یه بار دیگه هم برم. ندادش. مایکلاپ آیکون ندادش بهمون. چقدرم دوست داره از لیگ نروژ به ما بده، یعنی هرچی آشغال انداخت به ما. بیا بابا ولش کن، نمیخوایم قیافتو ببینیم، بیا برو. ابی تاموجری بود. آقا بریم یه بار دیگه باز کنیم، آخرین باریه که من آرسنال باز میکنم و قطعا میرم سراغ دوتا پک آخر، چون شانس بیشتری داریم توشون. نداد، ندادش. لیگ اسپانیا، اینم قطعا چرت و پرته. آره گولد بال داد، گولد بال به درد ما نمیخوره آخه، از ویارئال هم داد، چرت و پرت محض، یعنی هیچی ولش کن اصلا نمیخواد ببینمش. بریم سراغ دوتا پک آخر که به نظر من اونجا خیلی شانس دارین. اگه دارین بعد از این ویدیو میخواییم بریم پک باز کنین، قطعا بریم سراغ این دوتا پک آخر، خیلی به نظر من بهتره. حالا من میرم توی این ارلینگ هالند، اینجا بودش هالند نه؟ آره هالند اینجا بود، ما اونجا سانچو هم میتونیم بگیریم، بریم که انشاءالله به ما هالند رو بده. از کدوم لیگ میدیم؟ لیگ نروژ بگو. اصلا نفهمیدم از کدوم لیگ دادی یارو، اصلا تیم نعرفه کنم. پای چپی، پای چپی کیه؟ شماره او دیویز رو داد، دیویز هم خوبه، دیویز هم خوبه، اما ای کاش بهمون یه دونه آربی میدادی تا البی. ما الان هم روبرتو کارلوس رو داریم، هم زینچنکو رو داریم، هم این الان اونور شده اتوبان، اینور شده رابندون. یه بار دیگه آقا من بذار برم هالند رو چک کنم، یه بار حالا معتقد میشیم به اینکه بریم اطلاعات اینا رو چک کنیم. چیا داری؟ هدینگ داری، مدینگ داری، رایزینگ شات داری، را نمیدونم اصلا رایزینگ شات داره دیگه. چی داری؟ هدینگت که خوبه و لانگ رنج شاتینگ شوتینگ هم داره که این خوبه. و دیگه چی داری؟ دیگه به نظر من بقیه چیزاش خیلی مهم نیست، واسه من بیشتر اون شوته مهمه با اون سرعت قدرت بدنی، چون من مهاجمامو جوری ازشون استفاده میکنم که خیلی سرعت نگیرن، فقط ازشون تو قدرت بدنی و شوت استفاده میکنم. حالا روبرت لواندوفسکی یه سرم میزنه، حالا جزء وظایفش نیست اما خب دیگه کاری که میکنم، با مهاجم خیلی خوبیه. و این هم که داره بهمون میده لیگ نداره، نمیدونم شاید
دوباره دیویز رو داد. دوباره دیویز رو داد و گفتم بدترین چیزی که میتونه یک کسی که پک باز میکنه رو اذیت کنه اینه که از یه پک بهتون یه بازیکن رو دو بار بده. یعنی بدترین چیزیه که الان من گرفتار این شدم و 6 تا پک دیگه بیشتر نمیتونیم ما باز کنیم. من یه بار دیگه برم این بر، یه بار دیگه من هالند رو میخوام آقا، من هالند رو میخوام. حالا بزنه یه بار دیگه دیویز بده، خیلی بده. چلا واسه هیچ کی پیش نیادش، خیلی ناجوره واقعا، چرت و پرت این حالتشه. رفت فکر کنم قطب شمال انقدر رفت بالا. پای راستی این دفعه شیو دادی؟ اصلا نمی... اصلا قیافه نه اسمتو فهمیدم نه چهرتو. سانچو دمت گرم، همینو ما میخواییم. این تعصب بگیش مشکل نداره، این اوکی. سانچو رو داد و بهترین بازیکن این پکو بهمون دادش، یعنی عالی. من یکی کسی که میخواستم یه دونه سانچو بود، یه دونه هالند بودش و سانچو رو گرفتیم. 5 تا پک دیگه میتونیم باز کنیم. من از اینا هر کدوم 2 تا باز میکنم از راستی و چپی، بعدش میرم یه شانس واسه ویرا میذارم، یه شانس واسه ویرا میذارم، انشالله که بگیریمش. حالا بریم پک راستی 2 تا پک راستی رو باز کنیم، بعدش میام 2 تا پک چپیه، بعد در آخر میریم یه دونه آرسنال رو باز میکنیم، انشالله که بهمون ویرا رو بده. من خیلی دوست دارم واقعا ویرا رو بگیریم، نمیدونم چرا خیلی بهش کم میزنم. از فرانسه میخواد بهمون بده و چه بازیکنی رو بهمون دادی؟ پوگبا رو بهمون میده. خوبه، پوگبا هم عالیه. پوگبا هم اتفاقا خیلی بهش نیاز داشتیم، چون اونجا تییاگو رو داشتیم و ژاوی رو میذاشتیم. پوگبا خیلی خوبه، از دیپینگ شاتاش هم میتونیم استفاده کنیم. ایول پوگبا 91 رو بهمون دادش، خیلی هم عالی. اشکال نداره، این تعصب بگشه اشکال نداره. یه بار دیگه از این پکه یکی دیگه باز کنیم، دیگه تموم شه کار این. یکی دیگه باز کنیم از این پکه، ببینیم که کدوم از کدوم کشور یا از کدوم لیگ بهمون میده، از کدوم لیگ یا کشور بهمون میدی. از نمیدونم کشورشو نفهمیدم کدوم کشور بودش. یه پای چپی داد، پای چپی خوب میتونه باشه واسمون، اما بعد میبینم پستش کجاست، اسمش چیه. آلابا رو بهمون داد، آلابا خیلی نیاز داشتم بهش. ایوه آلابا خدا وکیلی، نگاه کن، هم اسپید داره، هم دریبل داره، هم شوت داره، هم پاس داره، هم دفاع داره، هم استقامت. این رو من قطعا توی ماکلاپای بعدی استفاده میکنم و ترکیب فیکس میذارم. آقای آلابا خیالت راحت باشه، تاسو من میخوای بکشی بکش. ایوه فکر کنم بهترین بازیکن این پکو بهمون دادش، خیلی بیرا خوب بودش. خب لوتای اینور تموم شد، بریم یکی دیگه از این باز کنیم، یکی دیگه از این باز، دو تا دیگه از این باز میکنیم، بعد یه دونه بریم واسه بیرا. ان شاءالله که همین الان اگه هالندو بده من میرم سراغ بیرا، اگه هالندو بده میرم سراغ بیرا. نه اصلا نفهمیدم، من رفت قطب شمال. پای راستی داده و همون قبلی رو بهمون داد، سانچو رو بهمون داد. گرفتاریه، حالا ما نخواستیم اینقدر خودتو اذیت کنی، دو تا سانچو بهمون دادی. عجب آدم. یکی دیگه میزنیم اشکال نداره، ما واسه هالند بیشتر از اینا خرج کردیم. یکی دیگه میزنیم انشالله که این دفعه هالند رو بده بگیریم بریم دیگه، خسته شدیم. ندادی هم به درک که ندادی، اصلا واسه مهم نیست. نروژ هالند رو داد، به خدا هالنده. نه هالند رو نداد، چرا که حرف مف میزنم، زینچنکو رو داد فکر کنم. گندت بزنن، یعنی سه تا بازیکنی رو بهمون دادی که من هر سه تاشو داشتم. سانچو رو دو بار دادی، نمیدونم دیوید رو دو بار دادی، الان این زینچنکو هم که بهم دادی داشتم من، نمیدونم اینو کجا دلمون بذاریم. حالا یه بار گم شو بابا. یکی دیگر آقا دیگه، من بین هالند و ویرا موندم. مهاجم من لوکاکو و لواندوفسکی رو دارم، دی ام اف مون یکمی ضعیفه. من منظرم نه دیگه بسه، دیگه حوصله‌ام سر رفت، از این پک بریم سراغ ویرا. من این پک رو یکمی معتقد بشم، یکمی چک کنم روی ویرا. برو خدا اینو بده، یعنی اینو بدی دیگه من اصلا نمیام پک باز کنم. البته ندی من نمیام، چون هنوزا دیگه مایکلاپ هم پویناش پر نمیشه و حالا مهم نیست. 82 کیلو وزنش، ها این واسه 27 سالگیشه. خوبه سنت هم خوبه، میتونیم توی ترانسفرها عدد استفاده کنیم و به نظرم بس دیگه، بریم سراغش. و اللهم صل علی محمد و آل محمد، عجل فرجهم. برو تو کارش، برو ببینیم که فقط آیکون بده. آیکون ندادش متاسفانه و تمام کوین هامون به باد فنا رفت. ای خدا، ای خدا،
چه غلطی کردیم آرسنال رو باز کردیم نمیدونم. آرسنال خود وکیلی چیزی بهمون آیکونیک داد، فکر کنم یه دونه دادشون هم خیلی به دردمون نمیخورد دیگه. این بود دیگه کی بهمون داد؟ سانچو یه سری بازیکن‌ها، آها آلابا رو داد بهمون، سانچو رو داد بهمون، دیویز که خیلی هم خوبه، میتونیم توی ترکیب فیکس بازی کنن واسمون. و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما لایک و سابسکرایب کانال یوتیوب فراموش نشه که باعث انرژی و پیشنهادتون واسه ویدیوهای بعدی بدید. و ممنونم که تا آخر ویدیو نگاه کردید. فعلا تو ویدیوهای بعدی.